درآمدین ефір در قرار داریم برادرها. ماه شریف رمضان با همتون مبارک. خواهش میکنم نوارا تا آخر تماشا کنین همه افیر ما را. خب برادرها خواستم که ساعت ما دا 9:30 بگیم 9:30 شد. خواستم که افیر کنیم انا با ماه شریف رمضان همتون را تبریک کنیم. کدامید که امکانیت چی باشه علیکی مانه که دیگه برادران ویدیو را بینن افیر ما را. قبل زنده باشی برات، زنده باشی. ماه رمضان مبارک برات. این وقت نمیدونم مردم خواه چی. این علاقه برادرای یک تنیمته دروم هستن انشاءالله که مثل ما باریدم بدور هست با فکرم. زنده باشی برادر جان، زنده باشی. رحمت. روزی چنده با فکرم همه خواه. خیلی کدام بکار باشه بدور باشه مدره فیلمونده یگان صحبت میکنیم. انشاءالله که یک دو روز بعد انشاءالله که با کار ما هم سر میشه و با ای پای کارا میشم دیگه. خدا میدونه افیر کی میدرویم کی افیر میکنیم. گرم زنده باشی برای جان. مهم همه آدمیزا تا گفتی گپا دیلش میگن که دیل زیبا باشه چهره نه. مهم همه دیلت چی باشه یگون کس یگون بدی نباشه. السلام علیکم ماه شریف رمضان مبارک به تمام مردم کاری بچه رسیه صدور و مجادین. علیکم السلام برادر جان. از رحمت کلان شما در مبارک باشه ماه شریف رمضان. اکه ما مسلمان ها همین ده تایی داریم ماه شریف رمضان های عید قربان همین ده تا داریم که یک سال ده یک بار میوید. گرم زنده باشی برای جان. از رحمت کلان شما در مبارک باشه. اکه ما هم رنگ شما در ملک غریبیم ما هم مهاجرت دهیم. خدا همه مهاجرها را نگهبان باشه و ساق سلامت و پیش پدر مادر کدامش زن فرزند را و پیش زن فرزند چون برا. خیلی که یک چیز میگن که الله هر کسی خیلی برجان که میگه الله هر کسی همون چنی دیل نیتش حسن میته. این چیز مقصد ما پیش خودم هم نگفته استم فکری ما هم نیسته گپی ما هم نیسته. همین چیز میگن که الله هر کسی چنی دیل نیتش شش میته. گفتی گپو که خدا را شکر که نه یک از زبادی دارم نه یک دشمنی دارم نه یک بخیلی. خیلی یک کمتر پیشروی میکنی یک کمتر دورنده میشه یک چی میشه بعد یکون کسی هستی میلیون گپت میگه ای نه خیلی کرد و خیلی نمیدونه که برای صاحب او چیزا شدن چقدر زحمت کشیده چقدر بعد بخیلی میکنم. و الله ما پروا ندارم که صاحبی چی میشه و برعکس میگم که خدا همه را بده همه صاحبی چیز شود برای که با او بدی و بخیلی یگون چی نمیشه.
بدی و بخیلی کردن چیزی و ایت نمیشوه که برای چیز بخیلیش کنیم. برادرای که نو درومن یا برگه شمودم سلام علیکم و شریفی رمضان همدم مبارک باشه برادر جونا. در کجای هستن الله همتون نگهبان باشه. کنشنه برات کنشنه گفتی گپو که آدم بخیل اکه گورشه مثال الله خودش دانای نه که امی دنیا دانی گفتی گپو که یک انسان یک پس اما آدم بخیل بد چیه همین پسترین آدم اکه ایو دنیاش الله بخبره که مثال در دنیا چی داره الله دانای. ای الله برادرو کدومی در امکانیت باشه یا تای لایک همون کدومی که پاجیلن یده کدومی جیجیلنی داشته باشی میتونی یگون لایک مونی کدومی که نداشته باشی گفتی گپو که اختیار در خودت. برادرای که نو در اومدین شما دنیا برگه مای شریف رمضان همدم مبارک برادرو. خداوند همتون نگهبان باشه. برادرو همی افیر ما تماما نچسبیدیسته افیر همی ساز رفتیسته یگون میدان همه چسبه علیکم سلام اکای برهان زنده باشی. سلام علیکم مردم ازبکستان زنده باشی. ماه شریف رمضان به مردم برادر همسایه کشور دوست برادر ما ازبکستان مبارک باشه. ماه شریف رمضان به کل مردم ازبکستان تاجیکستان به همش مبارک. گرم زنده باشی برات زنده باشی. فیروزه علیکم سلام الحمدلله ساز شما سازین خوبین الحمدلله خوبیم.
رحمت اپا زنده باشی. رحمت کلان شما دم تبریک میکنه. مبارک باشه ماه شریف رمضان. شما دم اپا جان. سلام علیکم جان. علی جان محسن. علیکم السلام برادر جان. الحمدلله سوز خوب. خودت سوزی خوبی سلامتی و همه خوبه. کنش نه ازبکستان تاجیکستان همه وقت با پیش. همه وقت. زنده باشی اپا زنده باشی. نفرایی که نو در اومدین در افیر همه شما را باید تکرارم شود به ماه شریف رمضان تبریک میکنم. خداوند همه تا صبر بتوه یا ماه رمضان به خوبی بگذرونین. خداوند با صد تایگه همیخی رمضان بگذرونین. خداوند همه تا نگهبان باشه برادرها. آمین آمین انشاءالله. گبن زنده باشی اپا زنده باشی برادر. خداوند نگهبان باشه برادر. گبن فیروزه اپا زنده باشی. تشکر. برادرها کو برای ویزای ترکیه یگان سوال داشته باشین نشد چخه ترکیه آمدن ویزای ترکیه را یک جو گرفتن چخه گرفتن کار و بار چخه داده 1025 نشد یعنی یگان سوالاتون باشه اگر همینجا جواب بگیم. مثال برای که انا واتساپ در بسیار مراجعت میکنین بعضا وقت نمیویم که یک تا مثال سوالاتون را جواب بتیم. باشه نفرایی که میخوان ترکیه کار کردنی بیاین نسبت آمدنشون یگان سوالا باشه اگر میدونستگیمون ما هم جواب بتیم انشالله که از دامی ترکیه تاجیک زیاد آمیسته برای کار. باشه نفرایی که نیت آمدن داره و نمیدونن ای کجا ویزا بگیرن چی خیلی کنن سوال باشه اگر میدونستگیمون جواب بتیم. در فابریکا کار میکنم. فابریکا فیرمای جانسون. علیکم سلام اکای عمر. الحمدلله همه سوزه همه خوبه الحمدلله. شما چی حال دارین؟ سلامتی ها زندگی ها خانگی ها همه خوبه.
خیلی نفرهایی که نو در اومدن یا برگشت شما دامنی ماه شریف رمضان مبارک باشه. کدومی که نو در اومن شما دامنی مبارک باشه ماه شریف رمضان. خدا همه وقت همه خیستوز باشی، سربلند باشی برات، همه وقت برکت قطید باشه. یارم زنده باشی اپای فیروزه، زنده باشی. خب برادرها یارم زمینتدار زنده باشی اپا. انا برادرای خیلی که ما انشاءالله که از روز بعد با کارمون سر میشه بگیم اپای کار میشیم نمیدونم دیگه ولی افیر میتونم یا نه نامعلومه. برای همین اگر کدامید که یگان سوال داشته باشین اویدی ترکیه آمدن میتونین سوالاتون همیجا بتین، مثال میدونستگیمونه جواب بتین. برای که وقتی کارم سر شد دیگه واتساپ دا جواب دادن یا کمتر مده یا افیر برآمدن کمتر مشکل میشه. خواستم که یعنی اول ماه شریف رمضان یک برادرها را هم مرا به ماه شریف رمضان یک من تبریک نیمه. یعنی زنده باشه که عمر هزار رحمت کلان شما دا مبارک باشه، به شما هم به اهل خانواده‌تون به همه مبارک باشه برادر. یعنی زنده باشی برادر، زنده باشی، خدا نگهبانت باشه. برادرها همه یا لایکی را بمونین و خیلی لایکی بمونین. همه افیر ما پنج شوه دیگه برادرها هم بدروین هم صحبت شیم. کی خیلی عمر برد که از این همجا اینه
27 نفر شید. خیلی من نمیدونم سبب لایک نموندنشون چیه، یک خودشون میدونن دیل نیتشون، من نمیدونم. بعضی ها لایک میترسن مثال. اگه ما یگان نواری گفتی گپو چی ندارم که تیدا پرابلم شوه لایک. اما لایک تو میمونی گفتی گپو مرا یگان بایم نمیکنه و پروست گپ دایی ابراجان که وقتی لایک میمونن با کانتر چی میشه ده که مثال همه چی ما را به نظر میگیره و دستگیری میکنن. خیلی کی پاجلان خچون کدوم میشه میفوره میمونه نمونن توکلش به خدای مجبوری هم نیسته. کدومش ده که معقول باشه میمونه نباشه هیچ. جای میشه که فیلم ده توسیسه چند نفر میدروه اوز نمیدونم چی با که آدم کمه. همین چند که لایک از زیاد بمونن همون که فیلم پان نشوه و آدم زیاد میدروه. خیلی بخیره انشاءالله. همه آدمی کم خوبه زیاد کشید بعدو باینده با همی یگون به عقل میدروه با همی یگون گپ لیش نمینویسونه بگیم از سب تغیرون میکنم. همه آدمی کم باشه به پرابلم از صحبت کنی با دیگه برادر. گفتی همون گپا که کمی بغم. الله. برادرها انشاءالله که ببینیم چی میشه که به نیتی اومدیم که یگان سالوریه یگان سالای طاقت کنیم بعد اینجا بریم به خواست الله یگان بیزنس یگان تجارت خورد که کم باشه یگان فکر خوب کده یگان نیتی نقطی انشاءالله نباشه با این الله شایده بعضی آدم میگه که چخیل بگیم چقدر حواس داره چقدر میفورش ترکیه بیویه خدا شایده که میگم برم چوپانی کنم دمردگی کنم در وطن باشم این الله شایده ما در نیتریس نه ترکیه شم گرمانیا شم دیگه و دیگه من همین دمرده و چوپان باشم در وطنم باشم نه که اگه باید خاطری اومده ایم صبر کده این برادرو که مقصد یگان سمجم کنیم یگان کسا کنیم بریم انشاءالله یگان تجارتی خوردم باشه که با او تجارت های کلان که همه چی را الله خودش چی میکنه که با کشیش میکنیم همین تجارتی نرمانی باشه کلانی بعدش هم کنه که نیت است به خواستی الله برای همین به همه مشکلیش به همه چیش صبر میکنی طاقت میکنی گفتی گپا که این مثال بگیریم این برادرایی که فرق نداره او روسیه در چی در همین ترکیه چی در گرمانیا یوژنی کره هر کشوری نباشه همون بیچاره با خدا تو این ای مجبوری مثال میروند نباشه که هیچ کس نمیفوره که وطنش دور ببروه بروم میگوی همون چوپانی کنم در مردگی کنم در وطن خودم هم یک پرانونا قطعی هم یک چیه گفتی گپا که همون تاجیکستان همیوی میگوی همون یک برده نام باشه و همون چوپانی کنم در وطنم باشم به خدا انا ای الله نه میدونم انشاءالله همش خوب میشوه گفتی گپا که فقط صبر میکنی چیزی که باشه نباشه لبوی آدم فرق نداره او کیه لبوی کسی همین دور وطنه
بخوای نخوای زیغ میشه. اگر گرچند شرایط چقدر خوب هم باشه، یگان کمبودی هم نداشته باشه، دور وطنه و زیغ میشه و بخوای نخوای. نه که چیکار میکنی؟ صبر میکنی و خواستی الله بعد همش خوب میشه. کمی آخران مهاجرت برمان مونه به خواستی الله. میریم امو که بینیم یگان فکر خوب کنیم، یگان سمک جمع کنیم، بریم امو تاجیکستان در یگان نولانان میافتگیم، یگان نخواهیم یا نولانان امو جمع نیابیم. اکی تاجیکستان در نیازی برادرختان میدونه کار بسیاره، کار نیسته نه، مثال کار بهد بسیاره. نه که همی قوایلی که تا میگیری همی قیمه شوه که همی زندگی تا پیش میبری. مثال یگان خانه و در، یگان ماشین بگوید نمیتونی. ایره همه میدونه، یگان انسان نیست مثال ندونه. نه که همش در بلوی همش شکر باش شکر. الحمدلله خداوند تن صحتم داده، این بیرون کشورم اومده پاره نون یافته استیم انشاءالله. خیلی با وطن خودمون در این بخواست الله با خوب میشه، معاشا هم خوب میشه و همش انشاءالله که به مرور زمان خوب میشه. فقط صبر میکنیم، بیرون دولت بیرون وطن طاقت میکنیم، دیگه چیکار میکنیم؟ نباشه کیرا میفوره که نه شیرینی حیاتش سر شدگیه، مثال نه فرزندی خورد دوره شیرینی حیاتش باید چنده ببینن که کیرا میفوره دنه چند بیاین ایجا عذاب بکشه. گفتی گفو که مجبوریم برای همین هر کدومی که در مهاجرتیم خداوند سوق سلامت به اون پیش پدر مادر، کدومی که زن و فرزند داریم به پیش زن و فرزندتون بر بگردونتون. انشالله با خیر برادرو. همه یو میگذره. گفتی گفو که عمری آدم که گذشته سه وقت میبینی که علاقه پیر شدگی. این روز هستیم پگه نیستیم. کی میدونه که یک ساعت پس چی گپ میشود. ای الله، به خدا غریبی آدم گنده افکار میکنه. بعضا وقت میشوه این خداوند شویده میگم توکلش به خدا بلیت بگیرم برم. نه که با وقتی آدم بیان ناموس قطعی اومد شکد میون محکم میبنده، صبر میکنه، کار میکنه، دیگه چیکار میکنی؟ خیلی ما را کی خیلی که همه گفتی گپا در وطن هم باشی بیرون وطن هم باشی عمرت میگذره در هر کجای نباشی. نه که بیرون وطن اکه نفرای چیز میدونن که مثال وطن از دوران انواع میدونن. خداوند شاهده که به حد قینه میگم که تنبالی که آدمی که نه شیرینی حیاتش سر شده بخیزه در غریبی بیایه نمیش کمتر قینه، کمتر نه خشرو قینه. نه که همش در شکر میگیم و طاقت میکنیم، کار میکنیم برادر جان. دیگه چیکار میکنیم؟ سلام علیکم، سوزی خوبی اکی ببینیم. علیکم سلام، الحمدلله. شما سوزین خوبین؟ سلامتی و یا خلق. سلام علیکم. علیکم سلام. سیمین سوزی خوبی؟ سلامتی و زندگی و خانگی و همه خوبه؟ غریبو با پیش همه وقت غریبو با پیش خداوند همه نگهبان باشه. من میدونم که بعض نفرای هست که
ترکیه چقدر رو دا بگیم انا اینترس نیایده، چقدر میخوان در ترکیه باشن، میخوان بیاین کار کنن. بعضش بگیم ای حسابی هوس دارن، بعضش ای حسابی مجبورن که بیاین کار کنن. نه که ما فکر میکنیم اینجا یگان جای چی نداره، بیای سرانو قینه همین همش موجودی به حد قینه به خدا نه. الحمدلله سوزم خدا را شکر. خودت چی حال داری؟ همه خوبه؟ تاجیکستان داری یا که با مسکو رفتی؟ محمد سلام علیکم. علیکم السلام برادر جان. علیکم السلام. الحمدلله همه خوبه. خیلی نبو خود تامنی نفرایی که افیر در قرار دارن نه درومن همه تونه برادر جانو و ماه شریف رمضان تبریک میکنم. خداوند با 100 تا همه خیل رمضان بگذرونین. خب محمد برادر انا راستی گپ نشناختم. همین راستی گپ سخلینا در هر جای باشی برادر جان خداوند نگهبانت باشه. هر جای ده باشی خداوند همه تونه نگهبان باشه. راستی گپ یک چند روز شد نمیدونم حسابی گریپای کم تا خیلی دست پام به قوه شدگی خیلی حرکتم پول بگیم نیست شدگی. فکر میکنم حسابی همی گریپای بازی همه گریپ شدگی لیکن انشالله با خیر ایش. علیکم السلام. علیکم یوسف. راستی گپ برادر جان مرا در روز دروغو نشم اگر در واتساپ ما 3-4 نفر پیدا میشود قطعی هم صحبت میشود به خدا کم تر خاطرم برو اومده. اگر واتساپ ما نداشته باشی محمد برادر همیگی کانالم دا بدرو همون گلاونی کانالم دا بدرو واتساپ ما است برادر. تمام شناختم برادر. فهمو سلامتی ها خوبه همه خوب شناختی در کانال من میدر اومدی بانو. راستی نمیدونم کدام کانال های کنم این کانال تا بنویسم بانو. ای الله شکرانت. یا پشکر بودم ساخلی بودم کارتا بودی الحمدلله شکرانه خدا. خیلی کبرا جان دیگه این همی ترکیه آمده این همی جای پای کار برو ای قفای زندگی این برادر جان دیگه. بعضی آدم ها در واتساپ من بعضی برادر ها می نویسونه واتساپ در جویش می شود که ای بین 2 روز میگذره بعد جوابش داده میتونم. اپل بانو راست شب بگو نشناختم.
در کانال من مدر اومدی کدام کانال باشه؟ ما کانال یوتیوبی همه بلوگرو در مدرون تماشا میکنم. کدام کانال باشه اپا؟ گرم زنده باشی عمر برادر جان، زنده باشی. خدا نگهبانت، شبای خوش. انا انشالله که با اگر واتساپ نداشته باشی برادر جان، بدرو دامو گلاونی کانالم، بدرو کانال یوتیوبم. انشالله که با سیویاز دیم واتساپ دبره که البته نمیدونم کی افیر میدرون. شبای خوش، خدا نگهبانت برادر جان. خدا را شکر، الحمدلله. دختر چند سوزه برادر جان، الحمدلله. اکنه ولی یک تنیمته داده میگه ولی نه یاد گرفته سه خیلی کروس میگی باید چند ما در پیش باشم مثال خیلی که زندگی همیه برادر چکو میکنیم. زندگی همیه باید میجم بیای پای زندگیت میشه دیگه. پیش شدم بشینی بیستی پیش نمیره که برادر. مجبوریم که بیم ایجا بجم بیم دور وطن. حالا که کشتی بگیم 10 ماه شده ده روز گذشته سدین روز در نظرم 2 ماه 3 ماه هم تریبت به خدا این قریب 1 ساله شدیستم. اوجه 10 ماه بگیم شده ده قریب 10 ماه. مرا ترکیه اومن و برادر جان انا 3 ماه شده خیلی. ترکیه اومن ما 3 ماه شد. گلانی تنش زیاد باشه انشاءالله که یگون کار کنیم با میریم انشاءالله بخواست یالله. دویمی نیستیم اینجا با میریم یگون کار کنیم که بینیم که چی میشه. که میخیلی که تو مهنت نکنی یگان صاحب یگان چیزی دنیا نمیشه. عذاب میکشی، زحمت میکشی، دوره وطن، دوره خانواده. همه خیلی برادر. ای الله.
انشالله برادر، انشالله همش خوب میشود. اکما گفتی گپا هر روز انا سیبی هستم، هر روز الحمدلله میبینم مثال دختر شما خیلی که خدا همه را صاحبی فرزند کنه، هم مرا نکی خیلی که هیچ کس نمیفوره که مثال در همه وقتی با ارزوش میرسه بگم ای خانوادهش دور باشه. در این حالت باید در پیش فرزند باشی. نکی انشاءالله بخیره برادر جان، خیلی خدا اختم صاحبی انا فرزند کنه برادر. نه اکما میتونستیم که نیون کار کنیم، نکی خیلی کار نکنی با نمیشوه، کار نکنی نمیشوه. یا الله. هم زنده باشی برادر جان. انشالله هر روز سیبی هستیم، علاقه داریم بخیر انشالله. روز شبون یک کمتر
ефір дромадым ки ростига камтар асабон монда шидагӣ будам. Хостам ки ефир бидром як камтар ҳамсӯҳбат шам қатъи бародаро. ҳозир мебурам ефир, ҳозир мебурам як 5 дақиқа гайна 45 дақиқа шид. 5 дақиқа пас ефир мебурам. на камтар гуфтам ҳами ҳамсӯҳбат шам. ин 5 дақиқа пас ефира мекушам мебурам. бар вақти қатъи хоб бурем соат аллакай чанд шид? 10:20. аллакай 10:30 шидеста. эй аллоҳ. мо дар соат айда 21 за шаб 10 шаб. Тоҷикистон дар 12, мо дар 10. Тоҷикистон дар 12. иҷа ба соати ҳамаи чи Москва қатъи тоғрӣ мегира баробарай. ина Москва дамни соат айда ана чанд буд 10:21 бигем аму Москва амни ба ҳамиҷа тоғрӣ мегира. хеле дар ҷои кадом тараф даи брат? ав Сахалин гуфти киҷо гуфти уҷа дар соат чандае? шаши 22 найтараи афсарӣ шида рӯз шида куҷада. ё ки нав шаши бегаҳ шид. иҷа ина соат 4:02. мо дар соат 4:02. значит шумо дар соат 6. вай иҷа хеле фарқ мекарда. алейкум салом бародарҷон, алейкум. моҳи шарифи рамазон ба ҳаматон муборак. нафарое ки нав дромем бародаро, нафарои навдромагида ҳаматонда моҳи шарифи рамазон муборак боша бародарҷонам. ака ҳами эфир ҳозиро ҳами рости гап ягон қазиқ мешам ҳами хидмон хеле тоқаем да ҳами муҳоҷират ягон тоҷик нест қатъин камтар ака бихой нахой зиқ мешава одам вақти худат як тоқа худати тоҷик да ҳами территория бидонӣ ки 4-5 нафар бошӣ ки камкам исӯ сия бигардӣ бо дига гап.
دیگه همین میدرویم افیر در قطی برادرو هم صحبت میشیم. زیقیمون همی جمعه برویا. ما قریب 10 ساعت پیش بدهیم که محمد برد. 9 ساعت ما شما پیش بدهیم. ما در ساعت 10 شما در 6 شناختی برد نوروزم اوکی کنال ها نوروز چوکه برد سلامتی ها خوبه ای بچه تینه 1 سال نشوه دیگر نه سلام علیک دیگر نه می نویسونی در چی حالی چی حال داری چیکو کده سه در کجوی یک یبوره دیگر سراغ مونی نکه چی گپ شید او روز یک برادر افیر کده سبت انا پرسیدم گفت نمیدونم در کجای بویا برادر دیگر هم پرسیده بودم گفتم همین اوروز گجا دای چه خیلی بیویم کویا قچ سلام علیک کنیم دوستان بهترین کار میکنیم بله درست بهترینه برجان تنبالی که ما شریف رمضان به خدا بهترین کار میکنیم بزیب کو در کجای خیل شید کی خیل گپ چپ شید قرغان شو سلام علیکم علیکم سلام برجان علیکم سلام خیلی کار که باشه همی سلامتیت خوب شده باشه برجان گلون همی سلامتیه همی سلامتیت خوب شده باشه بهترین یا الله خیلی گلونی برادر جان همی بازی سیات سلامتی همیش خودش یک دولت های بعد دو جیانچه خیل شید سلامتیش دک جای اولی یگان که بهتر شید یگان جونا بردنش یگان جراحی یگان چشمه کدیم اگه او بازن اولت میشوه اگر میلیون هم داشته باشی برجانی خیلی میشوه اولتایی که میلیون هم داشته باشی بگم او کاری تو بسون بود نمیشه خیلی حالت ها میشه خیلی که همون دردینده هم الله شفا دینده شم الله های گلانی همون الله شفاشته اگر گفتی گپا بی همون یگان سوم هم لیچه نمیشه
توبت می‌یابد. خدا شفای کاملش بده. او هم تنش زیاد شوه. اگر این قبچه شوری گبدانی چیه به خدا او سلامتش خوب شوه. اگر آیندهش خوب باید که خدا شفای کاملش بده. یک جوره داشتی که واجدیل شد بود کی بود همون برادر یک واتساپ انده است یگون بر می نویسونیم. یک گلونی برادر جون همی خودش خچه کنترل که بتونه دیگهش بخیره. همی خودش خچه کنترل کنه نیکی اونا قچی گه میزنی به خدا که بعضی آدم های کلان ده به خدا عقلی همون کودک اینه که عقلی همون زیاده بسیارتره. این شوره خیلی معلومه که آینده خوب دوره نه که خیلی که الله همه خیلی کمتر چشکده. گرم نیست از او رحمت خود دمی ماه شریفی رمضان مبارک باشه برادر جان. گرم نیست ایکور آمگی به فره خوب را برا جان انشاءالله که با سویز دهیم. خدا نگهبان باشه برات شبای خوش انشاءالله با سویز دهیم. یا الله شکرانت یا الله. خب برادر جانا الکه 58 دقیقه شد که ما در افیریم. او زمین رونه همی یک ساعت رونه شوه افیر قد میکنیم با که که همی الله اگر عمری بردوام مونده ده باشه باز زنده باشیم انشاءالله که با بتونیم حرکت میکنیم با افیر بدرویم. همی یک ساعت 9 شوه افیر قد میکنیم کدام وقتی با وقت ساعت شد میدرویم نشد خیلی همین نصیب تقدیر مونده چیزی که باشه برادران. برادران هسته اگون کسی که اگون سوال داشته باشه نداشته باشین میتونم افیر قطع کنم با که بتونم انشاءالله که افیر میدرم. یا الله افیر قطع میکنیم بریم با خواب کنیم دام بگیریم که برادران خدا نگهبانتون. افیر قطع میکنم الله همتون نگهبان باشه انشاءالله به خواست الله با افیر دهیم.